روستای معرفی شده توسط جمهوری اسلامی ایران، روستای کندوان استان آذربایجان شرقی به واسطه ویژگی‌های معماری و مشارکت انسان ساخت در به وجود آوردن این روستا و فعال بودن این روستا از لحاظ گردشگری به عنوان بهترین روستای جهانی گردشگری انتخاب گردید و لوح توسط دبیرکل سازمان جهانی گردشگری به فرماندار محترم جناب آقای فیروزی اهدا شد.